Look at these new tartan gloves. I absolutely love this pattern. They fit so comfortably and they're perfect for keeping warm this winter. خوش اومدی عزیزم. چه خبر؟ آره اشکال نداره. حالا یه جوری درش بیاره دیگه نداره یه زیپ دیگه میدادم. آره خب نمیشه با سر از تنش در بیاری، باید مثلا زیپه رو به زور در بیاری. باشه اشکال نداره، بقیه لباسات هم همه در بیار. ماما این دوتا شکستن، نگاه کن ماما. آره میدونم. الان میخوایم بریم.
داری این لباس رو ببرم. درسته؟ من وقتی که شبیه لباس میره مدرسه. چرا؟ مامی رفتیم مدرسه روز کنیم ولی اومدیم بالا به من اونو فرید کرد کل کتاب برو داد تا بخونیم فهمیدی؟ آره. ولی وقتی تو شب یلدا نبود این معلم ما فقط 2 تا درس میداد. ولی خب اینش خوبه هیچ مشقی بدونه. درسته؟ گفته به خاطر شب یلدا هیچ مشقی ننویسی. چرا؟ ولی معلم بد اخلاقی دارین. چرا؟ کجا بد اخلاقی؟ چرا مامان؟ همیشه داد میزنه سر این بچه ها. معلممون بد نیست سعی میکنه داد نزنه. تازه مامان ما رو میبره آزمایشگاه از اینو
مامان الان میام بهت میدمش وایسا. بله. Look at these new tartan gloves. I absolutely love this pattern. They fit so comfortably and they're perfect for keeping warm this winter.